با عرض سلام و سپاس از مهمان محترم امشب آقای مهندس حمید شیرازی که از یاران بسیار ارزنده کانون هستند و دوستان و سرورانی که در این جلسه و جلسات دیگر با شرکت و پشتیبانی خود ما را قرین منت خود می سازند به اطلاع می رساند که کانون فرهنگی ایرانیان اتلانتا مرکزی غیر مذهبی، غیر سیاسی و صرفا فرهنگی است که با حق عضویت و کمک‌های مالی ایران دوستان به مدت 33 سال که به زودی 34 سال خواهد شد به حیات خود ادامه داده و خواهد داد. با عضویت و کمک‌های مالی خود از کانون ایرانیان اتلانتا حمایت فرمایید. حال به معرفی مختصری از آقای مهندس حمید شیرازی می‌پردازم. آقای مهندس حمید شیرازی لیسانس مهندسی شیمی را از دانشگاه صنعتی شریف آریامهر سابق، فوق لیسانس مهندسی محیط زیست را از دانشگاه جنوبی کالیفرنیا دریافت کردند. ایشان بیش از 3 دهه تجربه کاری در زمینه تحقیقات در زمینه محیط زیست و کنترل آلودگی آب در دانشگاه صنعتی شریف داشتند. علاوه بر آن طراحی پروژه های کنترل آلودگی آب، طراحی تصفیه‌خانه های آب و آب شیرین کننده ها، صنایع فولاد با استفاده از روش احیای مستقیم ذوب آهن گازی، طراحی مبدل های حرارتی برای نیروگاه های فسیلی، خورشیدی و هسته‌ای و مطالعه و پژوهش در زمینه انرژی، اثرات زیست محیطی، کاربرد محیطی کاربرد انرژی و تغییرات اقلیمی داشتند. در این حال بیش از 4 دهه تجربه کنشگری در امور اجتماعی، حقوق بشری، فرهنگی و غیره داشتند و به پژوهش و نوشتن مقالات در مورد مسائل و معضلات راهبردی اجتماعی، فرهنگی، تلاطم ذهنی فرد در دوران مدرنیته، نوشتن مقالات در مورد مسائل اجتماعی و فرهنگی ایرانیان در امریکا، شرکت در مصاحبه‌های رادیو تلویزیونی، مشارکت در ایجاد سازمان‌های اجتماعی مشغول بودند. امشب آقای مهندس حمید شیرازی درباره انسان، تضاد و مدیریت تضادها در اجتماع صحبت خواهند کرد. از طرف کانون فرهنگی ایرانیان اتلانتا و کمیته فرهنگی آقای مهندس حمید شیرازی از شما بسیار سپاسگزار هستیم که این افتخار امشب به ما دادین و سراپا گوش هستیم. خواهش میکنم بفرمایید. خیلی متشکرم. من اولا سپاسی داشته باشم از کانون فرهنگیان اتلانتا به خاطر فرصتی که داد در مورد یکی از مسائلی که به عقیده من بسیار مهمه و جامعه ما امروز به شدت درگیرشه صحبت کنیم. البته بحث در اون جهت نخواهد بود. و همچنین تشکر فراوان از تمام دوستانی که وقت گذاشتن و در این جلسه شرکت کردن. امیدوارم که جلسه خوبی داشته باشیم. من سعی میکنم که این بخشایش ممکنه بسیار کانتروورشال باشه، بحث انگیز باشه. سعی میکنم حد اکثر 45 تا 50 دقیقه این مسئله رو اگه به هر جا که رسیدیم تمومش کنم. فکر میکنم حد اکثر تا ساعت 5:30 که 1 ساعت هم برای سوال و جواب وقت داشته باشیم. البته وقت کالیفرنیا رو شما داریم میفرمایید. بله. چون معمولا شما تا 9:30 هستین دیگه. بله بله. در صورت همون مسئله 1 ساعتش. این داستانی که در این مورد من برای اینکه مطلب یه مقداری زیاده اگر اجازه بدین بدون دیگه حواشی وارد اصل قضیه بشین، من این اسکرین شیر بکنم و بسیار عالی. من از این بسیاری انیبل ایدیتینگ هم بزنین، اون انیبل ایدیتینگ اگر که صوت دارین اون انیبل ایدیتینگ رو بزنین. من قبلا روی بله این هم میدانم و
تصویر از جانب من رفت. سکرین شیرینگ هستم، یه لحظه اجازه بدید انیبل ادیتینگ از قبل بزنیم و من بعد بیایم تو شعر رو زدم اینجا، فکر میکنم کافی باشه. حالا اجازه بدید من فکر میکنم مسئله پیش بیاد، بریم باشه. روی اگر صوت رو مزمون. پخش کنه مسئله نیست. بله، البته من یه دونه بیشتر ندارم. بله، این مسئله صحبت امروز ما بر سر انسان، تضاد و مدیریت تضادها در اجتماع. من قبل از اینکه در واقع اجازه بدیم من این آقای معصی اینو چیز کنی، سلاید شوش کنی که تصویر بزرگ شد. نیو سلاید اجازه بدین سلاید شو رو من از اون پایین هم میشه اون طور میشه. درست شد؟ نه هنوز الان من خودم اسلاید شو هم الان شما آه رو درست نمیدید. درست بله. بنابراین اجازه بدین این بحث رو شروع کنیم. من اول چند نکته در مورد این بحث بگم بهتون. بحث تضاد بحثی بسیار گسترده دامن که در شاخه‌های مختلف علوم انسانی نظیر فلسفه، سیاست، عرفان، جامعه شناسی، روانشناسی، مدیریت از زوایای گوناگون مورد توجه قرار گرفته. این رو من از این نظر گفتم برای دوستانی که نکته سنج‌تر هستند که اگر بدون این بحث خیلی بزرگه، ما فقط هدف از این بحث اینه که یک مقداری فقط این بحث رو معرفی کنیم، حالا میرسیم به این که منظور من از این حرف چیه. بیشتر تکیه من بر نقش تضاد در زندگی روزمره ماست، نه در سیاست و به قول معروف در سطح خرد تاکید میکنم. البته سعی کردم به مسئله تضاد در حد بزرگترش هم در واقع بپردازم، ولی خیلی کم. من فقط یه نکته کلی خدمتون بگم. ببینید نتایج حاصل از بحث‌های مربوط به تضاد و راه حل‌ها و روش‌هایی که برای مدیریت آن ارائه شده در دو قرن اخیر پایه‌ای بسیاری از تحولات اجتماعی بودند. مهمترین مثال این مارکسیسم که بر مبنای نظریه تضاد تئوری خودش رو بنا گذاشت و شما میدونید در واقع از اواسط قرن 19 تا امروز این بحث وجود داره و نمیدونم شوروی به وجود اومد، چین به وجود اومد، تمام اینا بر مبنای این پایه تئوری که بودش که بر مبنای این بحث تضاد گذاشتن، که البته میگم من وارد اون بحث نمیخوام بشم. یعنی در واقع مارکس وقتی که اومد گفتش که ما میخوام فلسفه رو برای تغییر جهان به کار ببریم، اومد فلسفه و سیاست رو با هم قاطی کرد. در خود انقلاب ما هم طبق تئوری چپ که بعداً به اسلام هم راه پیدا کرد، تضاد غرب و امپریالیسم، تضادهای اجتماعی که در بخش مذهبیش به صورت در واقع مستضعف و مستکبر نشون داد، واقعا یکی از پایه‌های تئوریک این قضیه. من الان اینجا این اجازه بدیم من روی سلاید بعدی بله. حالا من قبل از این فقط دو تا داستان رو میخوام برای یادآوری بهتون بگم. یکی داستان هابیل و قابیل رو همه ما میدونیم. من از دید مذهبی به این داستان برخورد نمی کنم. به طور خلاصه بگم براتون اینه که واقعا چه شد این دوره که این داستان رو میگم دید مذهبی رو بزنید که به این سوال فکر کنید چه شد که در یک دنیایی که فقط دو نفر بودن یک نفر اون یه نفر رو کشت. البته دلیلش دلیلی داره که اینا هدیه برای خداوند بردن و خداوند هدیه هابیل رو بهتر دونست و در واقع اون حسادت باعث کشته شد. تفسیرهای بسیار گوناگونی رو این داستان شده، بسیار گوناگون. من فقط در اینجا یک مسئله که هستش راه حل این تضادی که بین اینا بود حذف فیزیکی که میتونیم بگیم اولین جنایت بشر که تا کنون هم با ما مونده، یعنی حذف فیزیکی به عنوان یکی از راه حل‌های حل تضادها، یا حل که نمیتونم بگم، حتی ممکنه تشدید تضادها باشه. داستان دوم
داستان رابینسون کروزو است. نه این داستان رو نمیدونم چند نفر خوندین. این آقا وقتی که غرق میشه در یک جزیره 15 سال با خودش زندگی میکنه، هیچ اتفاقی هم نمیفته، یک تضادی با طبیعت داشته، گذاشته زندگیشو میگه تا اینکه یک روز در روی ساحل جای پای انسان میبینه. از اونجا مسئله شروع میشه و میره کشیک میکشه، میبینه که از اون ده اونوری یا از جزیره اونوری ده نفر رو میارن اینجا و اینا آدم خور بودن و همون چارلز دیکنز هم مینویسه که این غیرت مسیحیش به جوش اومد. در صورت که اصلا ربطی نداشت به غیرت مسیحی و اون جزیره نشینانی که اصلا نمیدونستن مسیح چی هست و داشتن کار خودشون رو میکردن. در صورت اگر داستان رو خونده باشین، هفته بعد تفنگ رو بر میداره و میره و میکشه و اون طرف رو آزاد میکنه و البته میره نوکر خودش میکنه. میخوام بهتون بگم که یعنی به محض این که یک انسان دیگه وارد قضیه شد، در این آدمی که 10 سال در یا 15 سال با خودش راحت زندگی میکرد تضاد پیدا شد. بر این مبنا یک بحثی است که میگه در هر جامعه که من تو پرنده داشتم بیش از یک انسان پدید بیاد، یکی از محتملترین و شاید طبیعی ترین روابطی که بین انسان ها شکل میگیرد تضاد به صورت گوناگونه، تضاد منافع، تضاد باورها، تضاد خیلی چیزای دیگه. در نتیجه تضاد را باید به عنوان بخشی از زندگی انسانی نگاه کرد و به آن نگاه منفی نداشت. روش مدیریت تضادها را، بلکه باید روش مدیریت تضادها را آموخت که کار بسیار بسیار مشکلی خواهد بود. با یعنی در این مجموعه من خواستم این نتیجه رو بگیرم، تضاد کاملا طبیعی. حالا بعدا هم باز به این مسئله میرسیم. اگر بخوام بگیم تضاد چیست، تضاد یک عدم توافق طبیعی است که بین افراد، گروهها، کشورها، و این داستان ادامه داره، بر اثر اختلاف در رفتار، عقاید، ارزشها، منافع، تفاوت شخصیتها، مسائل گذشته یا احتیاجات و نیازها به وجود میاد. تضادها اجتناب ناپذیر میتونند باشند، میتوانند خطرناک باشند، میتوانند رهایی از وضع موجود باشند، میتوانند ترسناک باشند، میتوانند یک پتانسیل بالقوه باشند. من یه ویدیو فقط یه دقیقه یک و نیم دقیقه براتون میذارم. خیلی از این ویدیو الان تو یوتیوب هست، من توصیه میکنم که ببینید. اینا میاد با مردم عادی که اصلا ربطی به فرض کنین نظری در مورد تئوری این بحث ندارن، نظرشون رو میپرسم. در این تئوری اگر که صدا خوب نیوم به من بگین لطفا های مدرسی، این از مردم عادی پرسه تضاد به نظر شما چی؟ باز نشد. بله. کانفلیکت از فقط صوته آقای مهندس. من نمیدونم چرا باز نشد. من با شما امتحان، این هم تصویر هم صوت، صداشو میشنوین؟ بله. اگر صداشو میشنوین اجازه بدیم. Conflict is individual, educational and inevitable. Crazy, dangerous and risky. Conflict is arguments, fights, people shouting. An opportunity to solve a problem. Conflict is emotional, conflict is everywhere and conflict is an opportunity. A battle and difficult. Conflict is about creativity. Conflict is the chance to change the status quo. Conflict is conflicting ideas and actions. Conflict is scary. Conflict is different opinions, different ideas, and different points of view. Struggle, energy, opportunity. Challenge. Hope, fear, transformation. Disagreement, change, and potential. Stress, trigger, and choice. Universal, inevitable, dangerous. Drama, drama, drama. بله، من فقط خواستم در اینجا بهتون بگم دیدین تفاوت عقاید در مورد کانفلیکت چقدر زیاده، از اپورتونیتی و امید گرفته بگیرین تا ترسناک بودن.
بریم روی سلاید بعدی. برخی از عواملی که برخی عوامل بنیادین که در شکلی تضاد شرکت دارم، من همیشه در اینجا این برخی رو می نویسم برای اینکه عوامل بسیار زیاد خود شما فکر کنین میتونین خیلی به این اضافه کنین و من خیلی ممنون میشم که اگر در قسمت سوال و جواب عوامل دیگر هم بگین که من به این اضافه میکنم برای کارهای بعدی. یکی از عوامل کانفلیکت نیازهای ما، نیازها چیزهایی هستن که برای ادامه زندگی فردی یا گروهی ضروری است. تضاد وقتی به وجود میاد که نیاز دیگران از طرف فردی یا گروه یا حاکمیتی نادیده گرفته میشه. خود کمبود منابع که ربطی به نیازها داره معمولا در ظهور فاشیست میگویند که کمبود منابع یکی از اصلش که من گفتم بیاد نمیخوام وارد بحث سیاسی قضیه بشم. مسئله دوم درک متفاوت مفاهیم از سوی انسان ها که این مفاهیم ما مختلف درک میکنیم و موجب تضاد به ما میشه. قدرت و چگونگی نگاه به قدرت و چگونگی استفاده از قدرت، حالا این قدرت چه قدرت سیاسی باشه چه قدرت اقتصادی باشه، یکی باز از عوامل بنیادینه. ارزش‌ها و باورها اصولی هستند که افراد آنها را بسیار مهم تلقی میکنند و وقتی که شما با اونا درگیر میشین کانفلیکت های جدید شدید ایجاد میشه. همون که گفتم اینها برخیه، در اسلاید بعدی هم همینه. مطلب به شدت گسترده است و این مسئله در تمام امور زندگی ما تا حدودی خودش رو نشون خواهد داد. من در این اسلاید اجازه بدین حالا دلایلی هم که باز گفته دلایل بسیار مختلفیه، من باز برخی از اینا رو برای شما نوشتم. خود زندگی اجتماعی انسان و روابط شکل گرفته در دلایل بروز تضاده. معمولا این تضاد در عالم حیوانی کمتر دیده میشه یا در حیواناتی که تا حدود کامیونیتی تشکیل میدن این تضاد رو شما میبینید، ولی در مورد باقی برای اینکه ببینین وقتی که جامعه تشکیل میشه اقتصاد درست میشه، خیلی مسائل مربوط به اون پیش میاد و وقتی اون مسائل پیش اومد اینا خود به خود عوامل ایجاد تضاد بین انسان ها میشه. یکی از دلایلی که گفتن هر انسانی به خاطر داشتن مغز موجودی مستقل و حدودی، من این پایین گفتن اتنوسنتریزم و خودمحور است، حد خودمحوری در افراد متفاوت است که این خودمحوری موجب تضاد میشه. این مسئله بسیار مهمه که جامعه شناسا روش خیلی دست میذارن. ببینید در زندگی اجتماعی همه ما درگیر این مسائل بودیم. در طول تاریخ همواره بین انسانها رقابت برای دستیابی بر اون چیزایی که اسکرس سورسز ما میگیم، منابع کمیاب اجتماعی نظیر قدرت، ثروت، مقام، شهرت، منزلت اجتماعی و درگیری وجود داشته و این درگیری ها موجب تضاد میشه. تقریبا کسی از ما نبوده که به نوعی در محیط های کاریمون درگیر این نوع تضادها واقعا نباشه. دلیل بعدی صفات شخصیت فردی و غرایز نظیر حسادت که همه فشم، طمع، میل به حیات، توان رویا سازی ماست که این یه مطلب خیلی مهمیه که یا توان ایده سازی، این خیلی مسئله مهمیه که معمولا روش کمتر بحث میشه. ببینید ما میتونیم ایدهی بسازیم که در عمل وجود نداشته باشه یا وجود داشته باشه. برترین مثال در این زمینه ما میتونیم ایده خدا رو بسازیم ولی نمیتونیم اثباتش کنیم، ولی سر اون ایده میتونیم کاملا با هم بجنگیم. این یکی از دلایل خیلی مهم اغلب تضادهای اجتماعی، حس انتقام، ترس، مرگ از دیگر دلایل شگیری تضاد است.
بعد خود روابط شکل گرفته در عالم انسانی و جوامع نظیر روابط اقتصادی، تجاری، تولیدی، مذهبی، قومی، ملیتی و باز گفتم شما خودتون هر چی خواستید به این اضافه کنید که مثلا همون که گفتم در مارکسیسم مسئله تضاد بین کار و سرمایه چیزی بودش که الان در واقع دو قرنه که عملا شده یکی، حالا درست و غلطیش هم بحث اینجا نیست، ببینید این ایده ساخته شده و بر این مبنا داره کار میکنه و ما در واقع تمام از اواسط قرن 19 تا 1850 به بعد که این عقاید اومد و تا امروز ما درگیر این مسئله هستیم که تضاد نقش اساسی رو اون وسط بازی میکنیم. دلیل بعدی روابط شکل گرفته در جغرافیا مثل مرزها و ملیت ها و این رو شما علاقه رو نهایه میتونید ادامه بدیم. تمام منظور من اینه که نشون بدن این مبحثی که معمولا ما زیاد بهش توجه نمی کنیم در چه سطح گسترده ای از خانواده خودمون بگیریم تا تمام این بحثایی که در دنیا می بینیم دخیله، ولی به همه اونا نمیشه پرداخت. من سعی کردم تا اونجایی که میشه این رو یک مقداری عملا قابل ارائه در عرض 40 تا 50 دقیقه بکنم. این تضاد فرد، تضادهایی که انسان در خودش احساس میکنه، انسان به طور کلی با دو تا تضاد درگیر میشه. یکی تضادهای داخلیه که برمیگرده تضاد با خود، که منظور تضاد با خودشه. خیلی ها شاید فکر نکنن که ما با خودمون خیلی تضاد داریم، ولی که حتی کارو میدونیم کار به خودکشی میکشه. این تضاد ها میتونه تا اون حد حاد باشه که ما در مورد بعدن در مورد این صحبت میکنیم. و من به عنوان یک انسان، شما به عنوان یک انسان میتوانید تضادهای خارجی فراوانی هم داشته باشید، من جمله تضاد فرد با فرد، اختلاف زن با شوهر شما بگیریم تا اختلاف با فرزندان، تضاد فرد با طبیعت، تضاد فرد با نهادهای اجتماعی، تضاد فرد با جامعه است، تضاد فرد با تکنولوژی، تضاد فرد با ماورالطبیعه و اون ایده هایی که ما ساختیم و اصلا هم نمیدونیم، شاید هم اصلا هیچ کدوم از اونا وجود نداشته باشه، ولی این مجموعه است که زندگی ما رو شکل میده و ما در این مجموعه تضادها زندگی میکنیم. با من در اینجا شعری از مولوی براتون میخونم. مولوی رو یه دو گفتن هگل شهر، دلیلش هم این است که شما میدونین که از یونان باستان بحث تضاد شروع شد. هگل خیلی مسئله رو بزرگ کرد که مارکس بخشی از مسئله رو از هگل گرفت و بخشش از فوئرباخ، حالا کاری نداریم. ولی مولوی از کسایی که بسیار روی تضاد تاکید کرد، به خاطر همینم هم میگن هگل شهر. در قبل از انقلاب کسایی که تو اون جریانا بودن، یه جنگی بود که بسیاری از این ناموران تاریخ ادب ما رو یه جوری به خودشون منتسب کنن که این هگل شهر رو بخش چپ به مولوی داده بود. از اون برم دعوایی بود مثلا بین احمد شاملو و آقای مطهری در مورد حافظ، که اون رو اگه شد یه رو صحبت بود، دعوا خیلی جالبی بود که آقای شاملو در واقع میخواست حافظ رو از دینداری جدا بکنه و آقای مطهری هم میومد جوابش رو بود. برای من خیلی جالبه که ما وقتی در مورد این شاعرامون صحبت میکنیم، من فکر میکنم اینا متفکرهایی بودن که حرفشون رو با زبان شعر میزد. و من در اینجا این در مورد بحث تضاد این شعر رو اجازه بدیم براتون از مولوی بخونم، ببینیم چقدر با یافته هایی که بعداً روش بحث شده نزدیکه. یعنی ظاهراً بی خودم نبوده، شاید بهش گفت بعدها بهش گفتن هگل شهر. میگه پس برای خلق من از داد، لاجرم ما جنگیم از زر و سود، هست احوالم خلاف همدیگر، هر یکی مخالف در اثر. اینجا همون بحثی بودش که تضادهای ما رو با خارج خودمون نشون میده،
چون هر دم راه خود را میزنم با دیگر کس سازگاری چون کنم. ببینید تمام بحثی که من الان انواع تضادهایی که یک فرد با دیگران و با اجتماع داشته باشه به چه زیبایی اینجا بیان کرده. موج لشکرهای احوالم ببین، هر یکی با دیگری در جنگ و کین. می نگر در خود چنین جنگ گران، پس چه مشغولی به جنگ دیگران. این بیتم برای من بسیار جالب بود که در واقع تا حدودی شما مبانی درونگرای عرفان رو میبینید. میگه به خودت بیشتر بپرداز. الان تمام این بحثای مایندفولنس، تمام این بحثایی که شما میبینی در واقع برمیگرده به این که شما چگونه بتوانید این تضادهای درونی خودتون رو کم کنید. گوهر چون جان چون برای فصلها خوی اونیست، خوی کبری است. برابری خواستم بهتون بگم که این برای من این تیکش خیلی جالب بود، چون هر دم راه خود را میزنم، که اینجاست که بحث مدیریت تضاد رو باید یکمی جدی گرفت. با دیگر کس سازگاری چون کنم، حالا باید یاد بگیریم که چگونه با دیگران سازگاری کنیم برای یک زندگی شاید آرام تر. از اون بگذاریم، تضادها در حد کلانش، اونجا تضاد من در حد فرد گفتم، در حد کلانش که دیگه با تضادهای قومی، تضادهای منطقه‌ای، تضادهای مذهبی، تضادهای طبقاتی، تضادهای اقتصادی، تضاد احزاب با هم دارن، تضادی که کمپانی ها با هم دارن، تضادهای بین المللی، باز اینجا یک لیست بسیار بزرگی از تضادها رو شما میبینی. اصلا به نظر میاد که ما در اقیانوسی از تضادها زندگی میکنیم، ولی به این مفهوم نیست که در این اقیانوس غرق بشیم. حالا من در این قسمت بعدی نگاهی دارم به در واقع نقش تضاد در جلوه های گوناگون زندگی. اولیش وقتی که میریم وارد ادبیات میشیم. من کمتر دیدم که در واقع تحلیلگران یا منتقدین ایرانی به مسئله تضاد در ادبیات بها بدن، ولی در انگلیسی ظاهرا این منابعی که من دیدم بها زیاد داده میشه و در هر مثلا میرایی داستان به خاطر اون تضادی که توش ایجاد میشه. و این خیلی مسئله جالبی، هرچی این تضاد بیشتر باشه گیرایی بیشتر. من چند مثال فقط اینجا براتون میزنم، مطمئنم اینجا دوستان خیلی بیشتر با ادبیات به خصوص ادبیات داستانی آشنا هستن. اینا فقط مثاله، خودتون دیگه بعداً بر این مبنا میتونید اضافه کنید. تضاد فرد با فرد، مثالی که در بعضی از در واقع منابع آمریکایی میزدن، فرض کنید کتاب بینوایان، اگر یادتون باشه اون ژاور مأمور پلیس و ژان والژان، این مأمور پلیس من نمیدونم چی تو فکرش بود، وظیفه شناسی شخصی بود مثلا، چگونه میخواست که حتما این آدم رو دستگیر کنه. تضاد فرد با خودش به عقیده من بهترین داستانش داستان داشاکل، نمیدونم مال صادق هدایت. داشاکل وقتی که قرار میشه که از اون خانواده اون حاجی که فوت کرده بوده در واقع حمایت کنه و اونا رو به سرانجام برسونه، در همون موقع عاشق اون دخترم میشه. و چنان تضادی در این ایجاد میکنه که تا میرسیم به آخر داستان. تضاد انسان با طبیعت، مثالی که میزنن مرد پیر و دریا اثر ارنست همینگوی. تضاد فرد در برابر جامعه که بسیار زیاد تمام انقلابیون تو این میگوجن. حالا من فقط اسم اسپارتاکوس رو اینجا آوردم، هر کی شما خواستین میتونین بذارین. تضاد انسان با تکنولوژی، اینم مسئله جالبیه که میدونین اون اولی که ماشین های درست شده بودن که کارا رو بکنه، کارگرها اینا رو خراب میکرد در انگلستان. که جالب ترینش هم این مسئله رو شما در فیلم عصر جدید چارلی چاپلین میبینین. تضاد فرد در برابر ماورالطبیعه یا ناشناخته ها، داستان فاست گوته است که چگونه
طرف روحش رو به شیطان میفروشه و این اصطلاح خیلی معروفی شده فاسکی اند بارگی، که حالا مثلا بعضی هم در مورد انقلاب ایران به کار میبرن. حالا این درست و غلطیشو خودتون قضاوت بکنید. در بسیاری از آثار ادبی بیش از یک تضاد بین قهرمان داستان و محیط اطراف وجود دارد. تو گفتم هرچی این تضاد بیشتر بشه اصلا شما داستان برای شما جالبتر میشه. و اینکه ولی این تضادها چجوری حل بشه، معمولا شاید همون هپی اندینگی که در بعضی داستان ها وجود داره و در بعضی داستان ها وجود نداره، که این برمیگرده به تخیل نویسنده. تضاد در محیط های کاری از عادی ترین پدیده ها. برخورد من به مسئله تضاد و علاقم از دو منظر مختلف بود. یکی منظر ادبیات چپ، بخشی از منظر جامعه شناسی و بخشی هم در مسئله مدیریت. مسئله تضاد در مدیریت بسیار بحث شده. دلیلشون هم خیلی واضحه. اینا هم نمیخواستن انقلاب کنه. اینا به این نتیجه رسیدن که هر چی شما تضاد رو در محیط کاری کم کنید، در واقع سوددهی اون شرکت بالاتر میاد. ولی محیط های کاری واقعا مرکز تضاد. حالا من فقط برخیشو باز اینجا نوشتم: تضاد بین کارمندان، تضاد بین کارمندان و مدیریت، تضاد بین قسمت های مختلف مثل حسابداری، تولیدی، استخدام، تضاد بین سازمان و عوامل خارج از سازمان مثل قوانین، سازمان های رقیب، سازمان های موازی. حالا اینجا مهمه، میگم حتی در سازمان هایی که به خاطر وظایف و ماهیت خود باید سازمان های منضبطی باشند مثل سازمان های امنیتی، تضادهای رقابتی میشه. بزرگترین مثال شما بعد سپتامبر 11 در تشکیل وزارت خانه امنیت داخلی آمریکا دیدید. یعنی اینا به این نتیجه رسیدن که این سازمان حالا به هر دلیل رقابت، این افیشنسی یا هرچی، اینها کارایی ندارد و ما اینا رو باید همه رو زیر یک چتر جمع کنیم. حتی میخوام بهتون بگم این تضاد در اون سازمان های بسیار منضبط واقعا این تضادهای رقابتی وجود داره. من برم بعدی. حالا در اینجا تضاد در قانون اساسی، این که گفتم من ممکنه گریزی بزنم به در واقع نقش تضاد بیش از زندگی روزمره، کمان که قانون اساسی کاملا با زندگی ما در ارتباطه. ببینید جامع محل بروز تضاد در عرصه‌های گوناگون زندگی اجتماعیش، اینو فهم کنم تا الان روشن شده، تجربه همه ما اینو میگه. حالا اگر سوال بشه واقعا مهمترین هدف قانون اساسی چیه، که ما اینو در انقلاب مشروطمون دیدیم، یکی از مهمترین اهداف تدوین قوانین اساسی تنظیم سندی است که موجب فاحش تضادهای اجتماعی بین مردم و دولت، گروه های قومی، مذاهب گوناگون، قشرها، طبقات اجتماعی، تبعیض‌های جنسیتی و غیره. ببینید شما هر چی بیاد تو این قانون اساسی این تضاد رو کم بکنید، اون جامعه راحت‌تر می‌گرد. مثلا در قانون اساسی آمریکا آزادی مذاهب، عدم تعیین زبان رسمی و دین رسمی، آزادی بیان بسیار مؤثر بودن در این پیشرفت آمریکا. ولی در همون هنگام عدم توجه به حقوق زنان از مشکلات این قانون بوده و همون موقع اینا با اون تضاد بین سیاه و سفید رو هم حل نکردن و میبینین که هنوزم که هنوزه این تضاد، چه ما دو سال پیش در این رایوتایی که در اینجا اتفاق میافتاد یا این رایوتایی که دائم اتفاق میفته شاهدش هستیم. بنابراین این مسئله رو من خواستم روش تاکید کنم که هدف از در واقع قوانین اساسی، هدف اصلیش اینه که یک سندی تنظیم کنه که تضادهای اجتماعی رو تا اونجایی که میتونه کم کنه. ولی یک قانون اساسی تضادهای اجتماعی رو زیاد کنه، دیگه داستان دیگری میشه.
ببینید مثلا در قانون اساسی مشروطه وقتی که بعضی از اصولش که برابری حقوق بود در متممش اومدن اصل هشتم رو اضافه کردن، اهالی مملکت ایران در مقابل قانون دولتی متساوی حقوق خواهند. و ببینید اگه ببینید قانون مشروطه خیلی سعی کرد تضادهای اون روز جامعه ایران رو که مهمترینش تضاد بین قدرت مطلقه سلطنت و مردم بود رو حل کنه، که البته هیچ وقت هم حل نشد، روی کاغذ حل شد ولی شرایط اجتماعی ایران نداشت به طور کامل حل بشه. قانون اساسی فعلی رو من صحبت یادش نمی کنم برای اینکه خودش یکم منابع تضاده، ولی برگردیم به قانون اساسی مشروطه. ببینید مثلا شیخ فضل‌الله نوری، این که بهتون میگم کاملا دقیقه، با همه قانون اساسی مخالف نبود، با چند تا اصلش مهم، یکی اصل هشتم که همه مردم رو در برابر قانون برابر میدونست، اصل نوزدهم که تحصیل رو برای فرزندان ایران اجباری میکرد، اصل آزادی مطبوعات، اصل 27 که خواستار تفکیک قوای کشور به 3 قوه بود، و اصل 35 که سلطنت را ودیه الهی میدانست، که مشروط طلبان اومدن با این کامپرومایزی کردن، گفتم ودیه الهی است که از جانب ملت به شخص فاضلشاه تفویض میشه، یه کمی اومدن قوانین رو زمینی کردن. عین این داستان شما در قانون اساسی آمریکا میبینید، دعوای بین فرانکلین فراماسونرا و بخش مذهبی، اونجا که میگه این چیزا سلف اویدنته، بخش مذهبی معتقد بوده که بگه اینها در واقع مقدسه، و این اختلاف شما در اونجا میبینید. از این داستان که بگذریم، برمیگردیم نظام های دموکراتیک اقتدارگرا و توتالیتر، تضاد در اونجا چه نقشی بود؟ تضاد در نظام های سیاسی دموکراتیک، در این نظام ها تضاد شهروندان و نظام حاکم مبتنی بر عقاید سیاسی و مذهبی و قومیتی و تا میزان زیادی پذیرفته شد. این به این مفهوم نیست که مثلا ما در آمریکا تمام تضادهایی که با دولت آمریکا داریم و همه رو اینا به رسمی یعنی پذیرفته شده باشه. به این خاطر که شما حس میکنید در این جوامع زندگی راحت تره، نه اینکه اینا چیز کاملی هست، نه تکامل، من بحثی که حالا خیلی ها میکنن، شما از اونجایی که میتونی راحت حرفتون رو بزن، یعنی این نوع بخشی از تضاد شخصی شما با نظام حاکم پذیرفته شده و قانون هم این رو برای شما در واقع تضمین میکنه. بنابراین زندگی در این جوامع هم تو که همه ما تجربه داریم، حالا کاری ندارم یه زیادی میان ایران و هی به اینجا فوش میدن و فلان و بیسار و اینا، ولی واقعیت اینه که برای خیلی ها زندگی در اینجا به خاطر اینکه همین یه مقداری تضادها پذیرفته، یعنی شما اینجا مسلمان باشین کسی کاری به کارتون نداره، حالا بگذاریم از این کیس هایی که پیش میاد، ولی مجموعا همین بوده. تضاد در نظام های سیاسی اقتدارگرا، در این نظام ها این درست به مسئله ایران قبل و بعد از انقلاب برخورد میکنه، در این نظام ها تضاد در عقاید سیاسی نظیر آزادی بیان و خیلی از این موارد پذیرفته شده نیست، و ما اینو میدیدیم در رژیم قبلی. خیلی ساده بهتون بگم، ببخشید، پذیرفته شده نیستش، ولی در اینها افراد حداقل در زندگی خصوصی خودشون آزادی خودشون رو دارن، کما اینکه آزادی لباس پوشیدن، آزادی مشروب خوردن و خیلی از این مسائل بود ما در گذشته باهاش مواجه نیست. ولی در نظام های توتالیتر که یه پله بالاتر از نظام های اقتدارگرا یا یه پله بدتر هستن، نه تضاد سیاسی پذیرفته شده است و نه شما در زندگی خصوصیتون آزادی. همون بحثی که کتاب 1984 جورج اورول میکنه و
در واقع نظام سیاسی در تمام زندگی شما میخواد چیکار کنه؟ دخالت کنه. تقریبا میشه گفت هیچ تضادی پذیرفته شده نیست. در نتیجه زندگی های مخفی شروع میشه و همین داستانی که ما در کشورهای توتالیتر میبینیم. بنابراین این بحث رو من کردم از نظر مقایسه نظام های سیاسی از منظر تضاد. شما میتونین از منظرهای دیگه با این نظام ها رو با هم مقایسه کنید. ولی در واقع در نظامی که تا حدودی حتی تضاد عقاید من با نظام حاکم پذیرفته بشه، زندگی در اون نظام ها برای من ساده تره، بعد می راحت تره. نه به این مفهوم که فرض کنید مثلا کسی در آمریکا زندگی میکنه در بهشت داره زندگی میکنه، ولی در یک مفهوم نسبیش زندگی در این نظام ها راحت تره. تضاد در سیاست، اصلا تعریف سیاست، سیاست کاربرد قدرتش در دستیابی به اهداف معین سیاست. این خیلی جمله معروفیه که من دیگه نمیخوام مثالایی بزنم، ولی جوهر و خمیر مایه سیاست تضاد. تضاد میتواند به صورت خردمندانه بدون خونریزی و با تشریک مساعی مدیریت شود، یا از طریق اعمال غیر اخلاقی شمشیر و خونریزی و اینها مدیریت بشه. تضادهای حاد و رسیدن به اهداف سیاسی که معمولا به نفع گروهی و علیه گروه دیگر هستند میتوان از طریق کاربرد روش‌های سیاسی گوناگون که یک سویان حد اکثر مدنیت باشد و یک سویان حد اکثر تبعیت حل یا منیج شد. حالا از این دیدگاه یکی از تعاریفی که از دید تضاد در مورد تمدن میکنم، حالا این تمدنی هم که میگم تمدن داخلیه، چون الان یه بحثی از فرد کنید در مورد سیستم آمریکا، آیا سیستم داخلیش و کاری که اینجا میکنه با کاری که خارج آمریکا میکنه در یک کفه میشه گذاشت؟ از این دیدگاه تضاد، میزان مدنیت و تمدن در هر جامعه متناسب با روشی است که در مدیریت تضادها به کار، از خردمندانه تا سبعانه. این فقط هم در مسائل سیاسی مطرح نیستش، در خیلی جاها مطرحه. من مثلا حالا برگردیم به زندگی عادی خودمون، یادم تو ایران که حالا مثلا تصادفی که میشد، نمیدونم موقع که ما بچه بودیم آنی هم طرف کتشون رو در میبودن با هم دعوام میکرد، حالا تصادف هم کرده بوده، ولی خب یه جامعه بزرگتر میگه آقا ماشین رو پاک کنید برید تو دادگاه مسئلتون رو اونجا حل کنید. میخوام بهتون میگم مدیریت تضاد رو فقط در حد سیاسی خیلی بالاش نبینین، در همه حدود میشه که با ایجاد روشای، و این چیزیه که اسمش مدنیت و تمدن، باز دارم میگم این تعریف کلی نیست، از دیدگاه منظر تضاد به این صورت هستش که ما چگونه تضاد رو مدیریت کنیم، یا اگر حرفی زد مثل حابیل و قابیل بکشیم، یا بریم رو روشای متمدنانه تر که بعدا بهش خواهیم رسید. حال میرسیم به راه حل و یا مدیریت تضاد. سوال اصلی اینه آیا راه حلی برای حل تضادها وجود دارد یا اینکه آنها را میتوان مدیریت کرد؟ اینجا دو شاخه اصلی جدا میشه که ما چگونه به تضاد برخورد کنیم. علارغم اینکه تضادها در تمام امور زندگی از خردترین مسائل تا کلانترین آنها وجود دارند، تاریخ نشان داده که بشر با ابداع راههایی توانسته آنها را مدیریت کند و زندگی ادامه یافت. این راه ها به این، حالا باز اینا باز برخی از اینا، هزاران راه دیگری هم هستش که من اینجا نیاوردم. ارائه نظریات فلسفی در مورد ماهیت زندگی اجتماعی، درک انطباقی از زندگی اجتماعی که برای ادامه آن باید تا حدی انحراف‌پذیر بود،
این در واقع یکی از جان لاک در واقع اولین کسایی بودش که به این مسئله توجه کرد و این مسئله رو جان لاک از اولین کسایی بودش که نوعی به این مسئله توجه کرد که آقا زندگی دلیل خیلی مهم میداره. من یه توضیح اینجا در مورد جان لاک بدم. جان لاک خیلی جالب زندگیش، این بخشی از زندگیش رو در دوران پادشاهی انگلیس بود و بخشی در دوران کرامول بعد از انقلاب انگلیس. ایشون با مشاهده این که وقتی که در واقع گوسفندا که همون کرامول و انقلابیون باشن کار رو از بالایا یا پادشاه که گرگ ها باشن گرفتن، دید خیلی بدتر عمل میکنه و ما هم این تجربه رو داریم. بنابراین به این نتیجه رسید که با یک انقلاب شما نمیتونین چیزی رو عوض کنید، که مبانی لیبرالیسم از اونجا شروع شد. ولی خب این که در عمل مردم چگونه به اینا گوش کنن عملا بعدن هم زیاد کسی توجه نکرد. دو، ایجاد نظام‌های قدرت، خود دولت برای کنترل نظم اجتماعی و جلوگیری از ظلم مردم به یک دیگر، که این تا حدودش مدیریت تضادات، تا حدودش حل تضادات. و در واقع بحثی که اینجا مطرح میشه، اون بحثی که جان لاک قبلا مطرح کرده بود، این هم نیست که تمام مردم بسیار آدم‌های خوبی هن و مردم هم همدیگه خیلی تضاد همون که گفتیم ایجاد میشه و یه سیستمی میخواد که اینا رو کنترل کنه. ایجاد سیستم داوری های اجتماعی مثل ریشتفیدی و سایر روش های تعدیل اجتماعی مدیریت تضادها، تدوین قوانین و ایجاد نظام های قضایی یکی دیگر روش های بسیار طولانی مدت در تاریخ بوده، از حضرت سلیمان بگیری تا به امروز، که البته مسئله اصلی که اینا باز برمیگرده در رده مدیریت تضادها. تنظیم قراردادهای، این دنباله همون سلاید قبلیه، قراردادهای اجتماعی مثل قوانین اساسی، همون قرارداد اجتماعی رو حالا روش دوستان میتونن بحث کنن، بسیار بحث مفصلیه. بعد در رده های پایین تر تدوین روش های اخلاقی نظیر پوزش خواهی برای مدیریت تضادات، به عنوان مثال واتیکان خیلی از این روش از زمان ژان پل دوم استفاده کرده و توانسته بسیاری از تضاداتش رو با مردمی که این همه بهش انتقاد میکرده حل کنه، از مسائلی که در مورد زنان ایجاد کرده بوده تا از مسائلی که در مورد گالیله ایجاد کرده بوده و یک لیست بسیار وسیع داره. پیدایش نظریه‌های سیاسی مداراجویانه که گاندی و مارتین لوتر کینگ دو سمبل اصلی اون هستند و در واقع تمام بحثایی که ما امروز می‌کنیم بر مبنای حرکت‌های اجتماعی خشونت پرهیز، بر مبنای کارهایی که این دو نفر انجام دادن که در جامعه ما خیلی باهاش آشنا شدیم. ورود مدیریت تضادها در عرصه آکادمیک و پیشرفت‌های مسائل نظری خیلی داره کمک میکنه. الان در آمریکا، در اونجا که من میدونم، حدود 400 دانشگاه در کانفلیکت رزولوشن MS دارن میدن و مدارک بالاتر. انجام انقلابات، کودتاها و غیره، اینا در واقع در کاتگوری حل تضادات که فکر میکنن که با این کارا تضادها حل میشه، همونطور که در مورد جان لاک گفتیم، ولی این تضادها حل نمیشه، ممکنه بدتر هم بشه. تشکیل سازمان های بین المللی برای مهار تضادهای بین المللی مثل سازمان ملل، و در نهایت هم هنوز هم همون روشی که هابیل و قابیل پایه‌گذارش بودن، روش هست فیزیکی هم یکی از روش های حل تضادات که هنوز هم کاربرد داره. من این رو میگذارم از چون چندان خونده نمیشه. این برمیگرده به مسئله در واقع 5 استراتژی برای مدیریت. این 5 تای معروفشه، باز در اینجا بدید
انواع و اقسامش وجود داره، اما اقسام مدل های چنزلی وجود داره. من فقط در حد همین بحث امروز دارم این رو میکنم. یکی اولین روش تشریک مسائل همکاریه که توجه زیاد به منافع خود و همچنین منافع طرف مقابل، این خیلی مسئله مهمیه که میتواند یک در واقع راه حل برد برد و پایداری باشه. مثلا آقای لری سعی کرد چنین راه حلی رو به جامعه ایران، اگه یادتون باشه با آقای جان کری مشترکاً میخواستن که بگن که آقا مسائل بین المللی رو میشه به صورتی حل کرد، ولی در هر دو طرف کسانی بودن که با این روش مخالف بودن. استراتژی دوم مصالحه است، توجه زیاد به منافع خود و توجه معتدل به طرف منافع طرف دیگر، که برای ما ممکنه میزان برد بیشتری داشته باشه ولی از روش بالا در واقع روش قبلی پایداری کمتری داره. رقابت و برخورد عامرانه، توجه زیاد به منافع خود و توجه بسیار کمتر به منافع طرف دیگره، که برای نفر دیگری فقط باخت رو به همراه داره و این بسیار مشکله. یکی از بزرگترین مثالهایی که در این مورد زده میشه قرارداد ورسای در جنگ جهانی اول. وقتی قرارداد ورسای رو فرانسوی‌ها به آلمان‌ها تحمیل کردن با اون شرایط، چند نفر من جمله یک دونه سناتور آمریکایی بود و خود چرچیل، اینا گفتن این رسپی جنگ دوم بعدی نوشته شد. یعنی میخوام بگم گاهی وقتا که ما فکر میکنیم با پیروزی با زور داریم کاری میکنیم، ولی تضاد رو درست حل نکرده باشیم، کما اینکه شما میدونین که هیتلر هم بعداً در همون واگن رفت قرارداد در واقع تسلیم فرانسه رو امضا کرد. این روش بعدیه. روش بعدی آشتی یا سازش، توجه کم به منافع خود و توجه زیاد به منافع طرف دیگره، که این باخت برد روش مقدار زیادی بحثه که آیا تا چه حد میشه گفت، و آخریش هم عبود کرده یا کم توجهی که نه به منافع خودتون توجه کنید نه به منافع دیگران، که باخت باخت رو برای هر دو نفر داره. بنابراین که چجوری ما یک تعدادی رو در واقع مدیریت بکنیم بسیار مهمه، به خصوص در سطح‌های کلان و حتی در سطح‌های خانوادگی. مثلا در سطح خانوادگی هم همینه، یعنی اگه شما بخواید با شوهرتون، زنتون، بچه‌تون اختلاف دارید، اگر بخواید تمام منافع رو برای خودتون بگیرید، مسلماً اون یک حل معقول اون تضادها نخواهد. و ما اینو معمولا به تجربه در طول زندگی درک میکنیم. من یک دقیقه دیگر بهم اینم یه بحثیه در مورد یک سری را در واقع گایدلاینی که به شما میده در مورد اینکه چجوری وقتی که در حد شخصی مسئله دومتون بودیم پایین در حد شخصی برخورد کردیم بتونیم این مسئله رو حل کنیم. Don't get defensive, listen actively, avoid blame games, tame your emotion. یکی دلایلی که ما رو به این بدبختی ها میکشه emotion های شدیدمونه. Show that you can compromise, یعنی خیلی tough نباشیم. اینا میگم بیشتر چیزایی که در سطح پایین تر ما رو در سطح های سیاسی کاری ندارم. Begin a statement with I. نه اینکه تو اینطوری هستی، تو اینطوری هستی، تو اینطوری هستی. Pay close attention to non-verbal communication. خانم وردگر در این مورد بسیار تجربه دارن یا کار کردن که خود non-verbal communication هم میتونه ایجاد تضاد شدید بکنه. Don't bad mouth someone to the other. زبانه بد به کار نبریم. No when to apologize and forgiving خیلی مهمه که
اینقدر فیصد داشته باشیم که معذرت خواهی کنیم. Give priority to resolving conflict over being right. خیلی این در برای ما در مسائل موشه همش میخوام ثابت کنیم ما درست میگیم ولی نمیخوام کانفلیکت رو حلش بکنیم. Focus on the present not the past. Use humor. این خیلی مهمه در حل تضادها. یه مقداری طنز به کار ببریم. Evaluate significant. این یه مسئله 13 خیلی مهمه. ببینید من تو خانواده ها تو شاهد بودم که کانفلیکت ها بر اثر این پیش میاد که مثلا خانم میگه نمکتون رو بذار اینجا، آقا میگه نمکتون رو بذار اینجا. واقعا در همین حد بی اهمیت دارم بهتون میگم و این کانفلیکت میشه. من نمیدونم کسان این جا جودی رو دیدن یا نه. تو جا جودی شما میبینین که مردم همین آمریکایی ها که حالا به من متمدن و فلان سر چه چیزایی با هم دعوا میکنن. مثلا شما خندتون میگیره، واقعا خندتون میگیره، ولی that human nature. یعنی این واقعا باید کار کنیم. Don't take it personally. زیاد این مسائل هم پرسونالی نگیریم. اینا راهنماییه، ولی آیا ما قادر خواهیم بود؟ تمام صحبت اینجاست که من خودم وقتی اینا رو مطالعه کردم و اینا فکر میکنم رفتارم رو بهتر کردم، ولی به هیچ وجه این ادعا رو ندارم که توانستم بر تمام ضعف‌های شخصیتی فائق بیام، ولی واقعا توانستم یک مقداری رفتارم رو بهتر بکنم. و این بحثی که من دیگه چون وقتم شده نمیخوام، این برمیگرده به یه مقداری رو مبانی این که چرا ما رفتیم طرف اصلاحات داریم. من فقط این جمله آخرش رو میخونم. با توجه به مشاهدات تاریخی نظریه‌های جدیدی در مورد حل تضادها به ویژه در مورد انقلابات رایش، این نظرات میگه برای مسائل کلان اجتماعی راه حل به صورتی که در گذشته مطرح میشد واقعا وجود ندارد و تغییرات ناگهانی شاید کاری رو برای نکنن. ما می توانیم به نقاط تعادل بهتری برسیم. این یه نظریه، من نمیخوام وارد بحثش بشم چون این در مورد ایران در واقع اگر شما ببینید اصل اصلاح طلبی از ایران هم از اینجا در اومد، این موقعی که اگر 10 بعد از انقلاب. حالا من با الان نمیخوام وارد بحثش بشم. این نظریه که آیا تضاد و اصول راه حلی دارن یا باید منیجشون کنیم، سوال اصلی اینجاست. و هر طرفی بدیم، فرض کنید مثلا هندی ها توانستن تضاداشون رو با کمترین هزینه با انگلستان حل و فصل کنید، جاهای دیگه انقلاب کردن، دلایل این چیه بحث بسیار مفصلی. فقط من یه اشاره خواستم به این بکنم که اگر شما به پدیده هایی مثل اصلاح طلبی برخورد میکنید، این هم مبانی نظری داره که تجربه نشون میده که بسیاری از اون چیزایی که ما به عنوان راه حل میگیم ممکنه کار نکنه و یا اساسا شاید راه حلی وجود نداشته باشه. هندی ها اومدن برای این که تضاد اجتماعیشون رو حل کنن این تابلو بسیار زیبا رو ساختن و به طور کلی میدونی که اونجا 72 فرقه 72 ملت وجود داره. اینجا اومدن این هندویزم جنیزم نمیدونم چیه، در اصل میگه ما هندیا این مجموعه هستیم، باید بتونیم یه جوری با هم زندگی کنیم. و این من از این تابلو خیلی خوشم میاد به خاطر اینکه سعی کرده عقاید مختلف رو در یک فرم قابل فهم برای همه ارائه بده. من دیگه فکر میکنم که درست همون 50 شد، میرسیم به قسمت آخر که آیا سوال آسانی وجود دارد یا نه. و من همون که گفتم بسیار استقبال میکنم دوستانی که در دیسیپلین های دیگه با این مسئله برخورد کردن، مثل مدیریت، مثل روانشناسی. من میدونم بسیاری از روانشناسای ما کار اصلیشون در تراپی واقعا حل تضادها بوده، بین زن و شوهر، بین زن و فرزند، یا بین تضاد فرد با خودش. هر گونه اینپوتی که بدن
برای من بسیار مغتنمه که بتونیم در صحبت‌های بعدی این مسئله رو در واقع تکامل بدیم یا بهترش بکنم. در هر صورت خیلی متشکرم از اینکه گوش کردید. اگر نقصانی داشت می‌بخشید. سعی کردم که در همین 50 دقیقه در حد آشنایی و شاید به قول تلنگری یه تلنگری داده باشم به اینکه نظر شما ممکنه در مورد تضاد بعد از شنیدن این، البته اونایی که زیاد درگیر نبودن، اونایی که درگیر